مضمون از شاهنامه ابوالقاسم فردوسی. فیلمی رستم و سهراب. فیلمنامه گریگوری کالتونوف. تهیه کارگردان بوریس کیمیاگرov. فیلم بردار دولت خدانظرov. فیلم سال 1991 در کینوستودیوی تاجیک فیلم به مناسبت 1000مین سالگرد شاهنامه فردوسی تجدید شد. برگردانش لایق شیرعلی. تجدیدگران: شهرت شاه مردان، نسیمه رحمان، عطا محمد جان، شمس الدین اشور، زمیره یولداش، دلبر عمر دخت، برهان رحمان، رجب حسین، محمود طاهری، فیروز عمر و دیگران. راهبری بدیعی جمشید رامشگر. فیلم رستم داستان، دلاوری جهان پهلوان، مهر او بر تهمینه ماهروی، جنگ او با دیو بدسگال تولاد را تصویر کرده بود. رستم داستان تهمینه را پدرود گفته به دفاع کشورش می رود. هنگام خیرباد با همسرش، رستم برای پسری هنوز به دنیا نآمده خود بازوبند به یادگاری می گذارد. رستم تهمینه را آگاه می کند که به پسر نام پدر را نگوید تا زمانی که خودی او در نبردها شهرت بیابد. رستم باید پسر را از این بازوبند بشناسد. گذشته 12 سال رستم هنوز نداند که دارد پسر. بازگوی زی صد پیل جنگیز پرزورتر از او در گریزان شیرانی نر. تا با پاگوش و هوشم ولی هم پسر غافل است از پدر. بگو هرچی دانی. گران از سریشت را یافتن که رازی نهان از بابای مام بدانند و بس. یا و گویی مکن، بگو هرچی دانی. بدانم که نام پسر چی؟ تمام؟ بله شاهی والا مکان. و پاداش افزون بخواهی زی من؟ زی هرچی رسد شاد خواهم بودن. سزاواری پاداش من بیشتر چدانم که سهراب نامی پسر. سهراب و از تخمی شاهی سمنگان بود. این است اوی دلیر و خیرتمند و جوشان بود. چو رستم و سهراب پیمان کنند، به خون اندرون خاک توران کنند. حسد گیردم
جمله غیر از غلام. تو پاداش خواهانی. سهرابی گرد آفرین. تو چون راز را برنهفتی چنین؟ خاموش بودم ای شاه. سرش را بدار. مرا با چه جرمه؟ من بگناه. مرا رازدانی ناید بکار که را سری سهراب بود آشکار. میبورم سرش را و یا سر بدار. درهم چه چاره؟ از این حکمی خود بگذرم. دیگر سان سزای تو رای آورم. سرش را ببرید و پیش سگان نه صبره که مغزش بداند نهان. بگوید سگان را نه. سرش را برید به خاک سیاه در زمان بسپرید. بدانید یک سرک سهراب راز نهان خورد چون وبای سری رازدان. بود بخیرد کسی رحمین خوردی نادان خورد. چه با رستمان خصم توران زمین رسد فرصتی قصد جانش یقین. ورا انتظارم 12 سال باز. چو سهرابی گرد آن یلی سرفراز که از تخمه رستمی نیرم است. نکم از جهان پهلوان رستم است. تواند زی رستم برآرد دیمار. گمان یقین است این نوجوان ستاندن تواند زی رستم روان. اگر یکدیگر را کشند آن زمان نیارد مرا هیچ آفت زیان. بشوران تو آن هر دو را تاگهی نیابند از راز هم آگهی. وگرنه چی دانی نسیمی سحر بر رستم رساند خبر از پسر. راست گویی چو این هر دو را من به جنگ آورم. جنگند ایران و توران به هم. جوانیو این لشکری بیکران به حکمی تو دادم. ولیکن بدان چو ببرو پلنگ به میدان ستیز. زیره بر عدو تا شود ریز ریز. بجانی عدویت ترحم مکن. چو رستم بشورد بسازش زبون. بدان دشمن ماست رستم ورا. بیخانش نخستین بجنگ اندرا. به خورده ز مادر شنیدم بسه نباشد چو رستم در عالم کسی. برانم که با او کنم آزمون کنم تاجی گردون شکوهش نگون. چی سازی تو با او؟ بدان بیگمان چو زینهار خواهد ببخشم امان. که رستم پس از رزم کین از عدوی نگیرد بسیچم که باشم چو اوی. مکافات بیت میآید مرا. بسازی تو چون کاری رستم ورا. بر کار باور بکن چون پدر که دستور باشد تو را در ظفر. به هر جا که هومان تو را رهنماست تن و جانت ایمن ز مکر و بلاست.
نوشتم یکی نامه بر مادرم که خسرو سپه را بخواند افسرم. نوشتی که با امر شه تنبران بجنگی تو با رستمی پیلتن؟ بله، امر شه نیز کردم رخم. چرا بیم آری دل مام را؟ فراوان فرستم چون این نامه ها چو رزم آورم. آره. پیکر کی بود؟ سواری دلیر است و کار آزمود. با سختی رسیدم چو بادی دمانی. چی خواهی زی من؟ زود معطل نمانی، بده نامه را که سهراب داد. مرا بود این نامه کی ها بد است، اگر خواستم باشمانی که هست. تو دانی که من جستم کینی بد به مردم، ولی یافتم عاقبت که خود زندگانی بود انتقام. دیگر حکم نارم سری مردمان و نیروی جادوییم بیگمان. با جادو من این دم ندارم نیاز، چو جنگ است بینی منم جنگ ساز. بده نامه را. نامه محترم بگیر ار گرفتن توانی سرم. بگو نامه کو. سبک شد گران بار از دوش من، کنون باید این نامه را سوختن. نه، هرگز نباشد روا جادوگی. چی گویی؟ بگویم که این زندگی شگفت است از خواب. حالا نگر که سهراب را مام نیستین مگر. بدانستی تخمین آید سوار و او راز ما را کند آشکار. با من نامه تو نیامد ولیک دلم آگهی داد که آن فال نیک نباشد، بلای بد و مهربان رسد. زین سبب آمدم ناگهان. خطر بر سرت از چه آید پسر؟ تو گفتی که دو باشدت مهربان؟ یکی من اگر دیگری کیستم بگوی.
تو را رشک آمد؟ ز تو خواست دارم که کژی مجوی. کی دوم؟ تو را خود پدر باشدوی. بگویم کیو کیست؟ نشان است که دارم و این راز چیست؟ کمی صبر کن. بگویم همه. چو دارد پدرت از حد افزون ادو، نهان داشتم از همه نامی او. زینامش عجب نه شرم آیدت. کسان بر زبان راند این رای بد؟ مرنج از من مادری پاکمون، از اندیشه دارم دل پرزی خون. همه شبهد خوار دارد مرا. ببخشا. چو او پهلوانی ندیده جهان. چی باشد ترا نام؟ تا یک زمان چو ما را جدا کرد از هم قدر، میفرمود نامش بیدارم نهان، که تا نیز چون او شوی نامور، بدان نام او شهره عالم است. بیدام سوی ایران برم لشکره و پیروز گردم. کجا رستم است بیابم و با او بجنگم. مگو صبر کن بیابم برا روبرو تن به تن بخوانم به جنگ. جان مادر. با رستمی شیرمرد به نیرو برابر منم در نبرد. قضا و قدر داند و دادگر کی یابد ظفر. خدایا بدان چی شد با تو مادر؟ رستم تو را باشد پدر. چی بد نابراری؟ رهی حیله را ببایست جستن در این ماجرا. شد از راز آگاه سهراب، لیک پدر از پسر بیخبر. همه شبه بگذشتی نک یقین. کشم لشکر سوی ایران زمین. ندانسته که راست خشمی بلند به فرمانی میهن در آید به جنگ. تو را سخت گیرد در آرد به چنگ. به میدان پدر را شناسی چیسان؟ شناسم چو بینم روخش در زمان. چیسان؟ از دمی تیغ و یال و برش. چو رستم به تیزی زند خنجرش، نتانی شناسی ورا. تیغ او به یک آختن بگسلد جانی تو که خود آفریده. نه شمشیر من ببرد چنان سایقه سرزیتن. ببخشا بر این سادگی حاضرم، دل و جان برای پدر بسپرم. ولی مادرم من زنی مشتی پر، بسوزد بری هر دوتانم چکر. پیاری پیش برادر روم. بگویم علاج همه خواهرم. بگوشن در ازم. تو دانی که با رستم ای بس به بزم، بسا جام زرین بکردم بلند. بس سهراب بیشک بود سودمند، چو من همراهی او برایم برا. آه برادر، ورا باش پشت و پناه. چو مردان بی جنگن تو زودتر، نشان ده پدر را برای پسر. مخور غم همه تیرگی بگذرد، پدر با پسر جام روشن خورد. همان او نیابد از این آگهی. بیباید بره لشکر آرستند.
فرستاد این لشکر افراسیاب که سهراب پرتاب سر لشکر است و همان دانا ورا یاور است. همان شروع با لگر است. چی چاره هجر؟ عدو را در اینجا ببندیم راه. رود قاصد نزد کاووس شاه که لشکر فرستد به یاری ما. سخن راست گویی هجیر. دخترم چرا چهره کردی به ناگه دیژم؟ مدد خواستن، آبرو کاستن. علاجی دیگر هست؟ آره، کدام؟ زفر بر سپه بعد همه لشکرش بگردد پریشان. چون این رسم بوده به دیرین زمان که تا خون نریزند عبس آدمان. زیرشکر یکی گور درفتی به جنگ، کنون پاکرایی نمانده به جنگ. به سهراب باید پیروز شد در آویخت پس به هومان. چو شیر افتد از پای. روبه رود. کی باید به سهراب جنگ آورد؟ من ای دخترم، فخرم از زوری تو. به سهراب زور آزماید هجیر. به میدانی رزم. تو سهراب را زنده یا بیمدار چو سگ بسته گردن به پیش من آر. تو پیروز خواهی شدن بیگمان. بخواند هجر پی رزم سهراب را این زمان. نخورده شکست اوز کس تا کنون. چو مشتی خسش من بسازم زبون. نه اسب است او را بلکه آتش بود. زمان خوبتر از رخش ذاتش بود. ندارم خبر که اسبی تو خوشزاد بوده چنین. عجب نه چنین نیست. اینک بجنگ. تو آزرم خواهی؟ ندارم مدار. نخواهم ز تو رحم، اما اگر تو میداریم انتخابی دیگر زمن جان ستان. بنا وقت خواهی روی بر بهشت بخیز. از گناهت گذشتم هجیر. از این رو توی پیش من چون اسیر. در این جنگ باشی مددگاری من. مددگاری تو؟ آره. دانی تو رستم ورا میشناسی؟ بله. پس بیا. به جنگت بخوانند، به جنگی با اوی. بله.
به دست افتادی رهایی مجوی چرا جنگ جویی توی مهروی نیامد به دامن بسانی تو گر زی چنگم رهایی نیابی مشور بله اوه مهروی ما پوشان تو روی تو پیروز گشتی مرا ای دلیر میانی دلیران با کردار شیر دو لشکر نظاره بر این جنگ ما بدین گرز و شمشیر آهنگ ما کنون من کشاده چنین روی موی سپاه از تو گردد پر از گفتگوی که با دختر او به دشت نبر بدین سان با ابر اندر آورد گرد نباید که این سان درنگ آورد که این رزم برخش ننگ آورد نهانی بسازیم بهتر بود خیرت داشتن کار مهتر بود بگویم که پیمان ببستیم ما ولی جنگی ما رو همه دیدند با کس من نگویم تو هم لب ببند بگویم این جنگ ما بازی بود دلم خواست داند که موزیر خود چه نیرویست بر خنجر و اسپرم سزاواری جنگ است یا پیکرم توی شیر زن ابروانت کمان بجویم آسودگی هر دومان چسو هست از جنگ و جش الامان کنون لشکر و دیش به فرمانی توست نباید بدین آشتی جنگ جست چو از سوی ما مردم آگاه شدن سپر برکش و پیش چشمان ببند چرا خنده داری داری دیسکوشا به حالت بخندم دلیر و گوا که سید خود از دست کردی رها و یا انتظاریست آین تو را کجا رفت پیمان آیا خوب چهر به تاج و به تخت و به ماه و به مهر که این باره بر حال پست آورم تو را ای ستمگر به دست آورم چو بیچاره گردی و پیچان شوی ز گفتاری هرزه پشیمان شوی نصیبت نکرده مرا کردگار تو جان جوانی خود امین بیدار زکی جانی خود را بیدارم پناه به امدادی ما رستم آید پگاه چی بالا و برز و چی دست و چی تیخ ولیکن مرا از تو آید دریخ تو را بهتر آید که فرمان کنی روخی نامور سوی تو ران کنی
بگو چونی؟ چونی تو؟ حالت چطور؟ مگر رسم را باخت سهراب گرد؟ چی میتابد از دور؟ یک دهکده که دور است از شهر داماد دده. من امروز دستی بدی واکنم بر این ده سراپای آتش زنم. بسوزان ده را. چونین از جنگ رسمی نوشیر، بجنگان شاهان بمیرد فقیر. بر آخیر از بحری من گشت سر. نپاییم ما سپی روزی دیگر، رهی دیگری زیر این دیز بود. شتابیم که احوال ما بد شود. کشاده است آن راه. بده نامه را بهر کاووس شاه. میگویش که سهراب زورآور است که تنها به آورد رستم ورا نباشد مدار. بگو شاه کاووس لشکر کشد که همراهش البته رستم بود. فرستیم لشکر بدیش بر شتاب. نلرزیم هرگز. زی افراسیاب نه شاه است بل روباه نابکار. چه پیروزی خواهد شود شمسار. تو گودرز کشواد لشکر بکش که از پشت دشمن برایی. زی پیش چه گرگین و بهرام یاری تو اند. هماورد سهراب کیست؟ آن منم. شاها گژده هم گفت هم زوری او فقط رستم است. هماورد سهراب منم. بزر به برا میکشی بیگمان. سزاواری تو نیست. لیکن بدان نداریم مگر پهلوانی. ببین هزار ما لیک رستم بهین. تو حق گفتی. خانت اینجا ورا. همان رستمی پهلوان مرا.
چه نام سهراب یا خود کی بود که مانده است در دیر؟ بله. لیک رستم. بگو از چی خاموش ماندی یکی؟ در اینجا دلم تنگ شد اندکه. ولی مایه افتخار است این. ها بله، فخری من تا کنون حد نداشت. ندیدم یگان جان زنده 20 سال. دلت زنگ بست است، اما دیگر فراموش کن. میهنن در خطر. ولی نیز دشمن ندارد شتاب. یقین حال سهراب گردد خراب. قسم میخورم به پیمان خود بندم. تو پیمان خود را بجا آوری. قسم میخورم که سهراب رحمی نبیند زی من. نیم آگه از اوزی هیچ انجمن جوان است یا پیر؟ 20 ساله. این از جام. قسم میخورم من که زیر فلک نمیماند او پای بر 21. دل از دست داده. بله، وی عاشق است. دیگر داد از دست گرد آفرید. نگر اوست می جوید تو را دریغ که شد ماه تابندش زیر میخ. چی سان گشته دلبند گرد آفرید؟ سپاه بودی ما کودکی نارسی. بکن صبر سهراب خیزد ز خواب. ادو نیز بیدار گردد. من و تو در اینجا ولی بیگمان. بسیچ آورد لشکری بیکران. چی از چرخ گردنده آید؟ ز گردان پیشین بسان تو کس نافتاده اندر هوا و هوس. عقاب بر بجوید بلند آسمان کشد اوج شهرت دل پهلوان. دل عاشقت را تو تسکین بجو وگرنه شکستت بود رو برو. چو پیروز گردی تو با خنجرت شود بخت و طالع ز نو یاورد. دلم شاد کردی. من عاشق بودم. ولی عاشقی بعد. حالا با جنگ.
مرا سوی دیج راهنمایی کنید که سهراب را بینگرم. تو را زود رستم شناسد همه. نهانی روم، بپوشم چو تورانی گرد لباس در این تیرگی. کجا؟ تیرگی است. بین ما نظر. کسی خفتنی پاسبان ها بدر. کجا آن چراغی که زین تیره در مرا ره نماید به سوی پدر؟ فیتم پیشی پایش نمایم نشام، بگویم پدر جان. آهسته باش همان. پدر را به من می نمایی پگاه. امینم که تو میشناسی ورا. 12 سال بگذشت اگر چند از این زی نزدیک بینم شناسم یقین. به تورانی مانندم کو بگو. تو را من به این جامعه ترکوار رهی می نمایم. نهان تا حصار. دلیر استی. ترسویی در ذات ما نبوده. زی بحری برادر مدد رسانم. چیسان خواهری دختری خوشگیلی، زی مردمی که چطور پر دلی به دنیا بیارد. ره کشای. در آنجای بزم است شادی. چه خوبه. پگاه من و گرد سهراب رزم آوریم و او کشته خواهد شدن. تو سنگین دلی ای دریغ. بگو از کدامین زمان غمی او خوری؟ از آنگه که از اسب زیرم فکند ولی رشته جانم استم نکند و هم بر برادر مرا رحم کرد. ولی تو آزرم آری ورا یا که نه؟ نه، قسم خوردم من ورا میکشم. به من روی بین مای گرد آفرید. دلاور به مثل تو گیتی ندید. گمانم که مهرش تو را در دل است. تو مستیزو بر تیغ مگذارده است. کجا خوب دانم دلی زن بود، کجای است؟ آنجا ورا تن بود. بنازم تو را و کنم باورت و امیدوارم دلت با من است. به ایران. چی روشن جواب. بیا دخترم، وقت دارد شتاب. بدیدار با رستمی نامدار. چیزی با جوانه رخش مثل حور، خصوصا به هنگامه بزم سور. برو تا برادرت پیدا کنی.
اینجا بمانی؟ بمانم زمانه. شگفتا چو دیدم برو چهره او، چرا دل بشور آمد از مهر او. بمان تیغ را ریسمان بستن است، فقط با سخن قبل مردانگیم مرا بست سهراب گرد نجیب. بله. برا فند دادن ناید زمن، اگر رهی من کشاده است اما گریختن نخواهم. ولی حیله سازی بباید پی حفظ افرنگ ایران. الا خواهرم، ترس دارم گران من از رزم سهراب و رستم بدان. مرا نیز ترس است. عجب نیست اینجا بمیرد ز برخورد آن کوه خارا، چو سنش نه آن است. گمان است از این رزم یابد امان. دریغ جوان است، خیلی جوان. نه، پیر است او. کی منظوری توست؟ ز سهراب گویم. ز رستم بگو، بر رستم تو دلسوزگی ها بجو. ندانی که جنگ است با تورانیان، وطن دوستید ای زنان تا دم کاشیخ نگردید بر دشمنه. خاموش! گرچه با من زی یک گوهری، کجا لیگ از من تو داناتری. خدا یار بادد. دمی صبر کن، صبر تو را و مرا زاده شیر پیر. رهایم کن آخر. ببخشا که از قهر بردم زیاد، که از شیر آید فقط شیرزاد. هر آینه گر نر شیر است یا ماده شیر. قبول کردم عذرت، رها کن. بدان هر دمان سوی یک مقصد روانیم، اما به هر مهنت من از رزم سهراب و رستم به دل بسی ترس دارم. تو هم پس مهل بیا عهد بندیم تا رزمشان به هم در نگیرد. تو خواهی چنان؟ راضیم. باز چی سیره؟ نگاهی کسی از پشت سر مرا پی بگیرد زی هر کوی و در. کی است؟ از کجا؟ از پس آن ستون نگاه مرا می کند آزمون. مرا می کند بی خود و خسته جان. ای شنیدی؟ آتش برفشان. کسی را ببینی به چنگ اندر آر. نه، بمان باشد این گردش روزگار. بدانم ابی سحر افسان و فن کی زیشت است، آدم و یا اهرمن؟
نه نه نخواهم برا. توی فتنه نابکار چطور میتوانی؟ بیمانش نمیبینی مست است. خودم بینگرم تا کی باشد. برو به غفلت بیابی بگیرش به چنگ. برادرت را دیدی آیا؟ معالی سخن نیست، باید رویم. بره باز بینم. عجیب است تورانی در دست جام مرا یاد آورد از نام و کام. را متصل سوی او بینگری. سویم آمدی بهر رزم آوری. تو زین بومی با آن بسی همدمی. تو خود کیستی؟ زود بگو. رستمی، چه یمنی چه بخت خداوند داد به این کاخت آورد تا رزم شاد. تو بی ترس و بیم آمدی پیش ما. یگانه است سهراب تو. پوری قسمتی شم زودم شناخت اگرچه ندیده مرا 20 سال. یقین دانم او خصم جانی من است، سزاواری رحم و گمانی من است. بیا ره بگیریم. اما تو خطا کردی رستم. نمانده که گویم همه راز دل. بدان که تو را باشد پسر. سهراب. حال سهراب کو؟ سهراب! خاموش. بگو خنجرت کجاست؟ چه او خواست بالا کند آهو داد، زدم بر دلش تا که خاموش باد. دیگر یاد خنجر نکردم. بیماند به قلبی کسی که مرامم نخواند. برو. کسی کشته این راهنمای مرا. ولیکن ستانم نقارش زیوی. چو گیو است و بهرام چو کاووسی کی. با ایمان قسم میخورم با عدو که با تیغ او جان ستانم زی او. بجز تو کسی اندر این انجمن زی رستم نشانی نگوید به من. نداند نشانی ادویم چیسان. لیواچونو اسپرورا چی نشان؟ نشان از کاووس را شیر زر. نشانی رستم بود پنجه آهنین اژدهر. دروغ هم بگویی یقینا بدان سرت را نباشد زی تیغم امان. نگر خیرگه و آن لیوای سفید با شیر از پنجه زده سوی شید. لیوای کی و خیمه کیست؟ خود شاه کاووس. دیگر نیلگون صورتی اژدها بود زان توس. و آن زردگون و دو ببری قوی در آغوشی هم آن لیوای کی است؟ بود زان گیو. عقاب است و آن پرچمی سرخفام بود زان بهرام.
بنفشگون است و عکسی پلنگ؟ بود زانی گودرز. کجا چتری رستم؟ چی رنگش لیواست؟ دروغم مزن. پندی بنده بیدان. بگوی پاسخ راستتر از سینان. رستم کجاست؟ در آن پرتگاه. تو نگاه کن. دمه. بود چادر و سبزگون پرچمه. با چنگال شیر است اژدر نگون. بگفتم دروغی و گشتم زبون. با درگاه خیمه یکی پهلوان مگر نیست رستم؟ نه، او نیست رستم. لوایش نه آن. چنانش لواست که باشد سری اژدها شیر را تایی پای راست. بگو کیست پس آن تهمتن؟ ندانم. بگو. نمیدانم از بس دروغی بگفتن نتانم. ولی باز بگفتی دروغ بگو راست. تاهین آغاز رزم کجای است آن رستمی رزم و بزم؟ حسد میبرد شاه بر پیلتن. بخواهد خودش رزم را ساختن. مرا گر دروغی بگفتی بیدان ستانم. بدین خنجر است تو روان. زگردو فرید است خنجر برا بکشتی. سبک فاش شد رازها. با این تیغ شد کشته استادی من. مگر بری تیغ گرد آفرید آمده. با امداد من تا گریزم. تو نگریختی؟ نگریختم. با تو عهد کردم. با آن بندم. نجیب هستی و پاک دل ای حجیر. در ای خاکی کم هست چون تو دلیر. با جانت قسم راست برگو سخن مگر نیست این رستمی پیلتن؟ نه. نریزند بیوده تا خون یلان. دو تن از دو سو آیدن در میان. پذیرو سهراب رسمی کهن. بیاید برسمیدنی تن به تن. به سهراب فرمود افراسیاب به رستم نما روزی روشن سیاه. بدین داد سوگند سهرابی گرد و بیهوده این را نباید شمرد. نه رستم همان به بود بلکی من بجنگم به سهرابی یل تن به تن. ایا توسی خوشپی هنوز پشت رستم ندیده زمین. چیزانی بلا چون گرفته کمین. یکی حیله سازیم در کارزار که سهراب یل نشنود نامی تو. نکردم نهان نام خود تا کنون. از این ننگ بر من نگویی سخن. پای حفظ ایران ایا نامدار تو نام خود این بار پنهان بدار. بود جنگ و ظفر هر کی راست. بود کامگارا دیگر ببقاست. درود یلی نامبر خواهمه. بر از من در آیم در آن دمه که چشمی کس از ما و تو دور باد. در اطرافی ما یک کمانور مباد. پذیرفتم. آوا رقیبی نجیب خردمند و پرزور و خوشگوهره. فقط پشتبان دو سه صف داره.
چی دلجوی جوی؟ بود دره لاله های سپید. زنیم خیمه اینجا. بله، شاید اینجا زنیم پاسگاه. دریغ از گلها شود زیر پا. پسند است اینجا؟ در آویختیم. عباس میشی تابی. با یک آنتورا بسازم با آسانی خاک و تراب. تو ایسته و نرم باش ای جوان. ببینی شکستی یکی بیگمان. چی کردم ستاره گواهی من است. به مردی جهان زیر پای من است. قوت این گمانم که تو رستمی. نه، یک افسرم. بگو راست، آیا تو رستم نی؟ بگو راست، از تخمه نیرمی؟ بحری خدا رستمی؟ نه، او یک پهلوان است و من که ترم. پس از خیشتن دان زی چی سر کنیم؟ اگر چه زدی تو مرا بر زمین، دیگر گونه ما را بود رسم و دین. کسی که بگوشتی نبرد آورد، سری مهتری زیری گرد آورد، نبرد دیگر بایدش. نجیب است آینو هم دینتان، همان به بخنجر نه آیت نیاز. زمانی بیاسوده جنگیم باز. چی ها کردین؟ کامی نادیده کار. زی دستش رهی دشمنی بیمدار. برسم همه من از این کاری او. تو این حال را چون بدیدی بگو. من اینجا نه اینجا همه جا و هیچ. چو سهراب یاد آورد زین نبرد. پشیمان شود. زینب از کار کرد، جبری که آورده بود و بکام رها کرد از دست و شد کار کام. یکی داستان زد بدین شهریار که دشمن مدار ارچی خورده از خار. بیا پیش دادار پیمان کنیم، دل از جنگ جستن پشیمان کنیم. دل من همه
با تو مهر آورد. همه آبی چشمم به چهر آورد. اگر پوری دستانی سامی علی نجنگیم، اگر رستمی زابلی. نه ای نبرد جوان، همان به که نامم نگردد عیان که من تا به امروز در کارزار نگردیده بودم چنین شرمسار. بکردم از اون نام نیکم نیهان، نگفتم که هستم جهان پهلوان. بدین شرمساری چو دیدم شکست، زبر گفتنی نام مردن بیست. حیا غره بر خود، گمانت خطاست اگر بودی روسم در آوردگه. به تو روزی روشن بکردی سیاه. ناماده ای حال بر دشت رزم، نداری سلب. چی خوش خواب کردم، ندیدم یگان خواب. ولی انتظارت نمانم. بیست چی در بازی توست؟ نوره مگر؟ نشان مرا هست، به آن نشان توانم عدو را کنم به نشان. از این یاوه هایت به جان آمدم. شکستم چی سام آوری، چون سلاح شکسته. اگر بشکند تیغ خود بخوانند گردان، با بازو درود با بازوری بازو شکسته میان. نمایند نیروی خود را عیان. اما زنی بیگمان بدانی چی از جنگ بهری زنان. منم زن، منم مادر. اینجا بدان رسیدم که با رستمی پهلوان پوری من نجنگد. تو دیر آمدی. آن در این پشت تو بر رستم، بر رزم سهرابیه. از این دو یکی را نجنبید مهر، خیرت دور بود. مهر ننمود چهر، همه بچه را بازداند ستور. چی ماهی به دریا چی در دشت گر، نداند همه مردم از رنج و آز. یکی دشمن رازی فرزند باز، مرا بر بدان جای ره بسته در ره سپاه. ولیکن حیله سازیم، همت بخواه. خدایا بر این جنگ پایان گذار. اسب بیار. چی اسب است؟ آتش و یا مثل بود ندارد سواره. بیافکند از این. چی اسب است پرشو؟ کجا می روی؟ برگرد بیمان. عقلت بجاست؟ نرس. اسب است و جنگ را نآمیزد. چی شده جهان پهلوی نامدار؟ با سهراب و جنگش نهی پایدار. قوی پنجه ای جوان. تو را سستی آمد دیگر ز آسمان. بینالم به درگاهت کردگار، بدین کار این بنده را پاسدار. عدوی است اما همه مهری من، به جنبت بشرم آورد چهری من. گمانی برم این نبرد جوان، پوری من بود از خطا الامان.
همان زورها هم که از آغاز کار به من دادی ای پاک پروردگار. جنگ و دیگر بی‌بخاست. بود کامگارا زفر هر کی راست. آیا تیغزن تو مشو ناامید. زمانه به دستی تو دادم کلید. تو زین بیگناهی که این کس پشت مرا برکشید و بزودی بکشت. به بازی بگویند همسال من به خاک اندر آمد چونین یال من. دریغا که رنجم نیامد به سر ندیدم در این هجر روی پدر. از آن نامداران و گردن کشان کسی هم برد نزد رستم نشان که شد کشته سهراب. همین است رستم، همین است پدر که با دست خود چاک کرده جگر. تو آن رستمی؟ راستی رستمی؟ زی دستی پدر خور گشتم همی. دروغ است. پس کیستی؟ گر آن رستمی؟ مگر او دروغ گفت همه مکر و فند. حق و راست گفتم. تیغی من نشانت ز رستم، نشانت کجاست؟ نشان کو؟ نشانه من است پسر را بکشتم به پیران سر، بریدم پی و بیخیان نامور، دریدم جگرگاه پوری جوان بگرید برو چرخ تا جاویدان که را من بکشتم به پیران سر. تو خود را بکشتی بجای پسر، تو را کردم آگاه از این خطر و از این طالع بعد. تو اینجایی؟ من اینجا ولی هم نه اینجاستم. ایان است اینک همکین تو. یلا رستما، خود به خود روشن است. تو خود را بکشتی نه جرمی من است. تو قلاب چی گفتی؟ تو بین ما نگاه که اسب است تازان به آوردگاه ندارد سواره. دریغا که سهراب مغلوب شد و هم رستمی داستان رخشلو را ببین. خدایا چی آورده ای بر سرم؟ تو ایلنگ گوکی بزن. چو سهراب یل نیست باید برم بسی لشکره سوی ایران زمین.
که بر پای افراسیابی بزرگ همه ملک ایران بساید جبین. تبیره بزن. چه پیغام آمد زی میدانی جنگ؟ زیر از ماندگان و زی پایانی جنگ. خیالم که هر دو نبرده در آن بیدادن جان. دریغا کی بردی لشکر فنا و جایی پدر دارد آمد برا. بشد کشته رستم به دشت نبرد و من نیز مردم. و سهراب شد کشته. من ایمین بماندم. تبیر از زن دو سپاه برکشد شود تا ادومان زی جان نامد. خیالم به غافل گرفتن محال. چه از دام بخواهد ندارد مجال. و یا خواهد ابلیس؟ ابلیس نیست نیاید بکار. آدم زاده خود چو اقرب سر همدیگر را خورد، چو با هم گنان کین و جنگ آورد. خطا کردی ای اهریمن، نمیرد جگر بندی من. رخص رخص رخص. پیامی زیمن سوی کاووس بر، بگویش که ما را چه آمد بسر از آن نوشداری که در گنج توست. کجا خستگان را کند تندرست، سزدگر فریسی هم اکنون زی پی. با نزدیکی من با یک جام می مگر که او به وقت تو بهتر شود، چون من پیشی تخت تو مهتر شود. مادر جان دروغ هستین. دیگر چاره نیست، بدان که بر پیکری تو دمت تازه جان. پدر جان بمیرم. نه نه، مرا نیست با کسی مردن پدر. اگر جنگی دامه نیابد دیگر نگویی که تورانیان دشمنند. بمانسان که سادان به توران روند. دیگر جنگی توران نجوییم و کس، که این بعد که من کردم امروز بس. به همام بگو تا برد لشکرش. با چشمی پسر جان.
چی میگویی شاعر؟ زی شعر و سخن پیافکندی بر خیش کاخ بلند؟ که چیزی نارزد بدان کار من زی سرها بسازم. منار بلند چرا بر چی ترجیح دی ناگزیر؟ منار زی سرها و یا کاخ شهر؟ زی شاعر چه آوازه شه بدان زی سرها بریدن بود جاویدان. چرا؟ شاعر اندوهگین و خاموش است. هر آینه شاعر بمانم خوش است. هر آینه گفتار تو زهردار با مانند مار. حاضری بر نبرد عدو را 3 روز خواهیم کرد. تمام. تو با نوشدار و دیر آمدی. تو را شاه فرستاد. تهمینه. بله تهمینه. تو نامی مرا یاد داری هنوز؟ همسرم زنده ای؟ حالی سهراب چون؟ نه من مردم. مردتر هستم از او. خفته است. به خواب ابد رفته است. سرجانی من مرده ای. جرمی جنگ که دستانی تو مانده در زیر سنگ. شاهانی به خون تشنه زنده‌اند که ما را بدین برته افکندند. چرا؟ با چه جرم؟ از بهر چی؟ نه یک پولی تو گشت اگر خواب خون جگر خون کند مادران را. کنون به گوش آیدت شور و غوغای جنگی آرد برای زندگان روزی تنگ. به امر شهان جانب کارزار همه مادرانند دل انتظار. به من گفت سهراب تا مردنش که جنگی نبیند دیگر میهنش. با این جنگجویان بگویم که چون این مرده از داغ جنگم کنون.
مردمان گوش بر من دهید، با آوازی رستم دم دل نهید. اگر قسمتی من دهد پندتان مجنگ دیگر با هم مردمان. سلام مردمان. در این دره لاله ها یادگار چنین نام مانده است از آن روزگار. پس از مرگ سهراب رستم گذشت، به سوگی سر سینه پر غم گذشت. سرانجام تهمینه از غم بمرد، روانش بشد سوی سهراب گرد. روایت یکی هست، در تیرگاه بگریند گلها بسد درد و آه، و ارواح تهمینه و رستمش کند سیر با جمله درد و غمش. بدین داستانم بسی حکمت است، ولی آدمی را کجا فطرت است؟ پایان فیلم.